سلام. از وقتی که دادگاه سوئد حکم حبس ابد به حمید نوری داده، رژیم آخوندی انگار افتاده تو یک مایتابه داغ و بدجوری جلوز بلز میکنه که تمومی هم نداره. سخنگوی وزارت امور خارجه حکم صادر شده در سوئد برای آقای حمید نوری را محکوم کرد و درباره خسارت‌های صدور این حکم بر روابط دو کشور هشدار داد. حال جالبه، دادگاه سوئد بعد از 90 جلسه که همه چی رو ریز بررسی کرده حکم داده که آقا اینجا یک قتل عامی صورت گرفته. به جای اینکه بیان این جنایت رو جواب بدن، خیلی رو و روشن با بی‌شرمی میگه ما دادگاه سوئد رو محکوم میکنیم. بعد تازه کاردار سوئد رو هم احضار میکنه. کاردار سوئد در تهران در غیاب سفیران کشور به وزارت امور خارجه احضار و یادداشت رسمی اعتراض جمهوری اسلامی ایران در این باره به او داده شد. وزارت خارجه حکم صادر شده علیه حمید نوری را غیرقانونی و برخلاف موازین حقوق بین الملل خوانده و بر لغو حکم صادر شده آزادی این ایرانی، جبران خسارات وارد شده و تضمین به تکرار نشدن چنین اعمالی در آینده تأکید کرده. چقدرم خوش اشتها، پاسخی که نمیده هیچ، میگه آزادش میکنید، خسارت هم میدید، تضمین هم باید بدید که دیگه تکرار نشه. هلو، ظاهرا تو متهمی، تو جنایت کردی، تو باید حساب پس بدی. آقا رو. حالا اینا همه به کنار، تظاهرات هم راه انداختن جلوی سفارت سوئد توی تهران. و شماری از دانشجویان و فعالان حقوق بشری با تجمع مقابل سفارت سوئد در تهران صدور حکم حبس ابد برای حمید نوری شهروند ایرانی را فاقد وجاهت قانونی دانستند و آن را محکوم کردند. فعالان حقوق بشر؟ صبر کن دستی رو بکش بیا پایین. بابا اینا که خودشون یه پا حمید نوری هن. ببین این نمایش تجمع و اعتراض مردمی اصلاً به گروه خون شما نمیخوره. حوزه فعالیت شما همون گروگانگیری و شانتاژ و تروریسم و ایناست. از این دست واکنش‌ها بازم هست، ولی چیزی که کاملاً مشهوده اینه که نظام تو ماجرای حمید نوری اصلاً انتظار چنین حکمی رو نداشته. از مدت‌ها پیش هم تلاشش رو می‌کرد که به اینجا نکشه. البته رژیم ابتدا به طور رسمی نسبت به پرونده و دادگاه حمید نوری سکوت کرده بود، ولی بعد از اینکه دادگاه برای شنیدن شاهدان مجاهد برای 2 هفته به آلبانی جابجا شد، دیگه فهمیدن که این دادگاه اونطور که اونا میخوان پیش نمیره و ماشین پروپاگانداش رو علیه دادگاه سوئد راه انداخت. نخنبات اصلی این تبلیغات حکومتی هم اینه که به هیچ رقم نزدیک اصل داستان یعنی قتل عام 67 نمیشه و هیچ پاسخی در این رابطه نمیده، بلکه فقط تلاش میکنه یا اون رو دور بزنه یا قلب کنه، مثلا با ساختن این کلیپ ها در سایت رسمی قوه قضاییه. حمید نوری، فردی که این روزها در دادگاهی در سوئد و با صحنه‌آرایی منافقین محاکمه میشه، حقیقت ماجرا رو توضیح میده. اینجا سازمان که برگشتن عراق نشستن فکر کردن چه خاکی بر سرمون شد. به خاطر اینکه جواب اینا رو درست حسابی ندن نشستن برنامه ریزی کردن، یه داستان ساختن، گفتن هر چی که اینجا تو مرز کشته شده یا داخل ایران کشته شده میگیم تو زندانهای ایران کشته شده. حرف ما رو شما باید گوش کنید. در واقع اما با ساخت این کلیپ ها نشون دادن که دشخیم حمید نوری داره توی این دادگاه دقیقاً حرف ها و خط و خطوط داده شده از طرف نظام رو رله میکنه. یه مشت دروغ‌های بنجل که جلوی بچه‌م بذاری قهر میکنه. اینا رو رفته گذاشته جلوی قاضی دادگاه سوئد. بابا قتل عام 67 که دیگه کتمان کردنی نیست. اون فایل صوتی آقای منتظری تو این سالها هم که تا به حال 10 بار مقامات مختلف خود نظام تاییدش کردن، بهش افتخار میکنن. یکی از ایراداتی که با آقای رئیسی میگرفتن این بود که آقای رئیسی مثلا جزء این گروهی بوده که اعدام کرده. خب آقای رئیسی رو باید جایزه داد. اول آقای رئیسی که از خونه صبح بلند نشده بیاد بیرون حکم صادر بکنه علیه منافقین. مسئول کشور امام تشخیص داده، ایشونو حکم داده و یکی از مسئولین این کار قرار. توی فاز دیگه اومدن زن و بچه حمید نوری رو فرستادن جلو که بیان جو بدن که آی نمیذارن بابامون رو ببینیم، بهش عینک نمیدن، آی حقوق بشر کجایی؟ و این شهروند ایرانی به عنوان یکی از قربانیان این فرقه تروریستی همچنان در بند و از حقوق اولیه انسانی محرومه. منو چشم
نمیفرستم. اجازه ندادن چشم پزشک بیاد و ایشون رو معاینه بکنه. دادگاه سوئد حتی این شهروند ایرانی رو از دیدار و تماس تلفنی با خانواده‌اش محروم کرده. هیچ گونه ارتباطی نبوده تو این 2 ماه و خیلی محدود و محدودیت‌ها به شدت اضافه تر شده. بعد از 50 خورده روز ما خودمون تصمیم گرفتیم که دوباره به سوئد بیاییم تا بتونیم از وضعیت آقای نوری اطلاع پیدا بکنیم. ببین کی داره اینو میگه؟ بابا شما که تو زندانای خودتون چشم در میارید، دست قطع میکنید، تو ملأ عام اعدام میکنید، بعد اومدی میگه عینک من کو؟ بابا تو همونی هستی که آدما رو 10 تا میبردی پای چوبایی دار، بعدش هم شیرینی پخش میکردی. یعنی ما با یه همچین هیولایی سر کار داریم. بعد میگی منو چرا بردن انفرادی؟ من هنوز در سلول انفرادی هستم. حمید نوری، شهروند ایرانی که بعد از 2 سال و 8 ماه بازداشت در کشور سوئد کماکان در سلول انفرادی به سر میبرد. داون و مستمر 2 سال و 8 ماه تو انفرادی بوده. اولا که سلول انفرادی توی زندان سوئد یک سویته. نگاه این عکساشه. یعنی فکر نکنید که میگه سلول انفرادی الان افتاده پشت یک میله‌ای توی یک اتاق سرد مثل زندان اوین و کهریزک. نه، همه چی داره. اما اگر سوالش اینه که چرا بردنش انفرادی و نه پیش بقیه، خیلی ساده، چون طبق گفته‌های علنی خودش در دادگاه این یک جونور وحشیه که برای هر اجتماع انسانی خطرناکه. آخه کسی که از شلاق زدن زندانی ها لذت میبره، از اعدام کردن کیف میکنه، خب معلومه که به جز سلول انفرادی جای دیگه نمیشه نگه داشت. این آقا چون اعتراف کرده 30 ضربه، 50 ضربه، 70 ضربه تا 100 ضربه شلاق نوش جانش کند. همین الان هم شلاق هست. اینقدر اینا مغرور بودن، شلاق که کمرشون خورده بود از قصد جلوی ما شق و رق راه میرفتن. یعنی ما هیچیمون نشده. رحم به اینا نکنید، نسلشون رو تو اون مرز بکنید. رزمنده ها رفتن جبهه. تمامی این گروهکی که وارد سرزمین مقدس اسلامی ایران شده بودن همه رو کشتن. قتل عامی که دنبالش هستید اینجا، کشتار سال 67 که دنبالش هستید همینجا. حالا پسرشو آوردن که یک همچین قاتل وحشی رو رنگ کنه به ما قناری تحویل بده. پدر بعد از انقلاب وارد سیستم قضایی میشن و ابتدا خب نگهبان بودن، بعد کارهای حسابداری و کارهای مالی انجام میدادن و بعدش هم کارهای دفتری. اولا که حتی اگر در زمان قتل عام فقط نگهبان هم بوده، باز در این جنایت دست داشته، باید حساب پس بده. نگاه کن، طرف نگهبان اردوگاه مرگ بوده، بعد از 77 سال وقتی سنش به 101 سالگی رسیده، باز هم گرفتنش بهش حکم زندان دادن. اما اینکه فقط نگهبان نبوده، پسرش داره میگه هم تو کار حسابداری وارد شده، بعد هم تو کارهای دفتری. کار دفتری تو زندان دهه 60 یعنی چی؟ یعنی لیست اسامی رو بگیری، بفرستی برای اعدام، بعد تیک بزنی بگی اینا رو اعدام کردن. پدر ما از سال 61 وارد دادستانی میشن، دادستانی انقلاب. تقریبا سال 70-71 هم چون ایشون پدرشون سال 56 فوت کرده بودن و مسئولیت حالا خانواده با ایشون بوده، اون کارم کفاف پشتیبانی مالی رو نمیداده دیگه، از این کار میان بیرون. سال تقریبا فکر کنم 70-71 از سیستم قضایی میان بیرون، وارد کار آزاد میشن. آها، به همین سادگی از بعد از انقلاب یعنی 57 تا سال 70-71 یعنی 13-14 سال که دهه سیاه 60 هم جزوشه، از رو همش میپره و هیچ اشاره‌ای هم نمیکنه که توی این سالها تو زندانهای ایران چی گذشت که پدرش هم اونجا مشغول بوده. ولی میگه سال 70 یهو یادش افتاد که باباش سال 56 فوت کرده و این پولی که داره در میاره خیلی کمه، بریم دنبال شغل آزاد. نمیگه که تا این سال ما زدیم مجاهدین زندانی رو قتل عام کردیم و دیگه کسی برای اعدام نموند و کاری اونجا نیست. آقای حمید نوری پدر ما یه سری ویژگی اخلاقی دارن. 1 خیلی احساساتی هن. 2 به شدت دلسوز، عاطفی. ببین سیاهی شب رو نمیشه با اسپری رنگ سفید کرد. آخه طرف توی دادگاه از حرف زدنش معلومه که چجور قاتل بالفطره‌ای هست. خودت هم داری میگی از بعد از انقلاب تو کار زندان و زندانبانی بوده. بعد هم توی این دادگاه دارن جنایت‌های پدرت رو بررسی میکنند. تو بیا بگو سال 67 بابات کجا بود؟
اون موقع که دسته می‌برد پای چوبه های دار اون موقع هم عاطفی بود؟ چرا جرأت نداری به این موضوع اشاره کنی؟ شروع کردن اونایی که بودن عکس ایشونو پخش کردن، گفتن هر کسی از ایشون، قشنگم توضیح دادن ایشون متهمه به این، بیاید شهادت بدید. به چی متهمه؟ به این که مثلا توی سیستم قضایی کار میکردن و حالا با اون قصه‌هایی که مربوط به فرقه منافقینه. این که جرأت نداره جواب بده که اتهام باباش چیه، ولی همه میدونن که اون قصه های مربوط به مجاهدین همون داستان اعدام 30,000 زندانی سیاسیه که هنوزه هیچ کس توی نظام بهش نزدیک نمیشه که ابعاد و آمارهاش رو رو کنه. خلاصه وقتی این عد و اطوارهای زن و بچه حمید نوری به جایی نرسید، وزارت اطلاعات نظام اومد برای تحت تأثیر قرار دادن رأی دادگاه در چند هفته قبل از صدور حکم نمایشگاه را بندازه علیه مجاهدین جلوی دادگاه سوئد. این دیگه گل به خودی بود در حد لالیگا. یک صحنه آبروریزی برای کلیت نظام. اولا که هیچ کس نمایشگاهشون رو تحویل نگرفت، یعنی دریغ از یک بازدید کننده خارجی یا ایرانی. از همون اولم خانواده های دادخواه 67 بهشون اعتراض کردند تا لحظه آخر. هیچ رسانه‌ای هم بهشون انعکاس نداد به جز سایت‌های حکومتی، طوری که مجبور شدن تلویزیون اینترنتی یک بسیجی کرواتی که از خامنه‌ای تعریف میکنه رو مأمور کنن که اینا رو مثلا پروموت کنه. این ویدیویی که برای من فرستادن. سلام امید عزیزم، نابودایی که میبینید این نماد دموکراسی و آزادی بیان منافقین. حالا این که کوچیکش بود، ببینید داشتیم بنر رو وصل میکردیم، چاقوش از جلوی صورتم رد شد چون از پشت زد. بچه ها مجوز گرفته بودن، 2 تن بودن، البته دکتر شایان در رأسشون بود. فیلم ها رو دارید میبینید. این دوستامون، اینم بهنام عزیزه، بهنام هم رفته اونجا دمش کرد. ما اینا رو زدیم، جنایت علیه بشریت و منافقین کوردل انجام دادن. تهش هم هیچ، اونجا این سوختنیه که اینا دارن در داد. جلوی دادگاه حمید نوری همچین حرکتی انجام میشه. شاهکاره. حالا بهتون میگم چرا شاهکاره. یه حرکت تمیز. تنها چیزی که از این شاهکار گیرشون اومد یه تعداد تخم مرغ رنگی بود و یه سری بنرهای پاره شده، یعنی یک افتضاح تمام عیار. ولی ببینید که حالا این بسیجی کرواتی چطوری میخواد به این وارفته ها روحیه بده و صورتش رو با سیلی سرخ کنه. اگر قرار بود تعداد، یعنی لشکرکشی خیابونی بکنی، ببین تظاهراتی تو استکهلم میتونیم برگزار کنیم، دارم بهتون میگم شما سازمانهای تروریستی مجاهدین و همین پاش برسته در مرکز استکهلم میدان سرگل-توریت، تظاهرات 1000 نفری، نمیگم 1200 نفر 1500 نفر، دو سنگ بزرگ بر نمیدارم، 1000 نفر، ولی میتونیم کف خیابون استکهلم بیاریم در میدان سرگل-توریت، 1000 نفر جمع بشن بیان براتون سخنرانی کنم، پارتون کنم ها. منتها زوده، بذار بابا حوصله کارامون جلو ببریم، یه 3-4 سال دیگه بهتون میگم. فعلا که تو 40 سال گذشته یه تظاهرات 40 نفره حامیان نظام توی استکهلم نتونستید راه بندازید، ولی مجاهدین بعد از همین دادگاه حمید نوری برای چند صدمین بار توی همین استکهلم این صف تظاهراتشونه. در مجموع تنها دستاوردی که این اکسیون برای نظام داشت لو رفتن یکی از مزدورانش بود که قبلا در پرس تیوی تحت عنوان ایرانی رهگذر جلوی دادگاه باش مصاحبه کرده بود، ولی حالا معلوم شد که طرف نفر هابیلیان وابسته به وزارت اطلاعات نظامه. آقای دکتر شایان و دوستش بهنام هیچ ربطی به نظام ندارن. سایت هابیلیان هم تبلیغ قضیه رو انجام داد، یعنی اینا بچه‌ها عضو هیچ جا نیستن. دکتر شایان و بهنام که رفتن این حرکت رو انجام دادن عضو هیچ جا نیستن، شهروند عادی ان. بحث منم شهروند عادی ام، هممون شهروند عادی. و من فقط باز اینجا تشکر میکنم از پلیس سوئد و معذرت خواهی میکنم که به خاطر این بچه‌ها
داشتن، یعنی توسط سازمان مجاهدین مورد تعرض و چاقو خوردن قرار می‌گرفتن. فقط جهت اطلاع در مورد اینکه کسانی که این سیرک رو می‌خواستن برگزار کنند مال کدوم ارگان بودند، خواستم بگم که تو رسانه‌های خود نظام که سنگش رو به سینه میزنی اینطور نوشته: پلیس سوئد در یک کارشکنی آشکار و غیرقانونی مانع از برگزاری نمایشگاه توسط بنیاد هابیلیان در مقابل دادگاه استکهلم شد. پس از برگزاری آن در روز نخست، اجازه استمرار آن در روز دوم در مقابل دادگاه داده نشد. این ارگان آبروباخته نظام دوباره دیگه هم تلاش کرد که در نقاط دیگه استکهلم نمایشگاه برگزار کنه که هر بار با اعتراض شدید خانواده‌های داغدار قتل عام 67 مواجه شد و هر بار مفتضح‌تر از قبلی شد. The same as me, a student or any other all of my friends, they are working pure people. There is no any organization. خلاصه این سیرک هم مفتضح شد و برای نظام دردی دوا نکرد که دیگه مقامات رسمی نظام خودشون وارد شدند تا با تهدید دولت و دادگاه سوئد شانس خودشون رو آزمایش کنند. وزیر امور خارجه کشور هم گفت ایران پرونده حمید نوری را با حساسیت دنبال می‌کند و نهایت تلاش خود را برای آزادی این ایرانی دربند به کار خواهد بست. یا مثلا این یارو غریب آبادی که تحت عنوان دبیر حقوق بشر به شغل مالکشی شکنجه و اعدام مشغوله گفت: ما به دولت سوئد به صراحت اعلام کردیم آقای نوری نباید حکمی دریافت کند و باید هرچه سریعتر آزاد شود. اما دادگاه سوئد به این تهدیدات وقعی نگذاشت و برای حمید نوری حکم حبس ابد داد. به این ترتیب در یکی دیگر از صحنه‌های رویارویی مجاهدین با نظام آخوندی اثبات شد که در میدان حقوق و قانون پیروز میدان مجاهدین هستند. حالا که دیگه حکم صادر شده و هیچ کدوم از ترفندهای رسمی نظام برای دربردن حمید نوری به جایی نرسیده، تاکتیک جدیدشون اینه که برخی مهره‌های براندازنمای نظام رو کوک کنن که برای سیاست گروگانگیری رژیم و مبادله جلاد با شهروندان عادی لباس مشروعیت بدوزند. و این الان با این روندی که این دادگاه طی کرد و نتیجهش که حالا دیگه مهم نیست در عمل چه خواهد شد، میشه پیش بینی کرد که مثل سایر موارد تسلیم میشن یا حتی اگه تسلیم نشن خواسته حتی دادخواهان این هستش که اگر تنها راه آزادی دکتر احمد رضا جلالی مظلوم آزادی این کفتار پیر وحشیه، حتما رضایت میدن خانواده های داغدار به خاطر آزادی یک بزرگمردی مثل احمد رضا جلالی. تو اول بگو که خودت سال 67 کجا بودی؟ معاونت وزارت دارایی توی نظام نبودی؟ تو خودت اون موقع بخشی از همین دولت جنایتکار بودی، حالا برای ما ادای سخنگوی دادخواهی در میاری؟ تو اول باید خود جواب خانواده های دادخواه 67 رو بدی که چرا اون موقع سکوت کردی؟ مجاهدین از همون سال 67 پاشنه در ارگان‌های بین‌المللی رو در آوردند که آقا تو زندان‌های ایران داره قتل عام میشه. بعد تو تا 20 سال بعدش هنوز توی نظام موندی، سخنگوی کروبی بودی. بعد چطور جرأت میکنی از جانب خانواده دادخواه صحبت کنی؟ ببین، بیش از 90% شهدای قتل عام 67 از مجاهدین بودند. طبق فتوای خمینی هم اونهایی که سر موضع آرمان مجاهدین بودند رو اعدام کردند. بنابراین صاحب این خونها مشخصه. مجاهدین هم بارها گفتند که نه میبخشند و نه فراموش میکنند و در این قضیه هم به جای آزاد کردن حمید نوری خواهان محاکمه رئیسی و بقیه دستاندرکاران قتل عام هستند و این کارزار رو هم ادامه خواهند داد. بیخود نیست که اصلی ترین دغدغه نظام در همه جای دنیا مجاهدین هستند. کشور اروپایی همه در واقع تبدیل به یک بهشت امنی شدن علیه جمهوری اسلامی ایران و برای میزبانی از گروهک تروریستی منافقین. خب ما در پاریس اینها هستن،
در انگلیس هستن، در خدمت شما در آلمان هستن، در خود سوئد هستن، در برخی کشورهای دیگر اینها هستن. الان سیاستی که جمهوری اسلامی ایران اتخاذ کرده، این در واقع سیاست مبتنی بر این هست که باید یک فشار سنگینی به دولت‌هایی که منافقین رو میزبانی میکنن وارد بشود. شاید در یه برهه‌ای عقیده بر این بودش که خب گروهک منافقین یک گروهکی است که در واقع دستش برای همه مردم رو شده و هیچ در واقع طرفداری ندارد، نیازی نیستش که دیگه ما در واقع اسمی از گروهک منافقین ببریم. اما ما نظرمون این نیست. از سال 1400 در واقع یک کار بسیار مشترک و خوبی آغاز شد، یه فشار سنگینی به کشورهایی که میزبان گروه‌های منافقین هستند وارد شد و ما در هیچ ملاقاتی نیست با سفرای کشور اروپایی یا هیئت‌های کشور اروپایی که به قضیه منافقین نپردازیم. پس کارزار دادخواهی همچنان ادامه داره. حمید نوری فقط یکی از دژخیمان دخیل در قتل عام 67 بوده و این کارزار تا کشوندن همه سران این حاکمیت و عاملان قتل عام 67 به پای میز محاکمه ادامه خواهد داشت. وقت بخیر و خدا نگهدار.